شهدا، قبولی اطاعات عبادات، برآورده شدن حاجات، دفع و رفع تمامی مشکلات و بلیات، آمرزش اموات حاضرین مجلس، بر محمد و آل محمد صلوات. اللهم صل علی محمد و آل محمد. بسم الله الرحمن الرحیم. جان نام خدا مصطفی جان. یا رحمان یا رحیم. ای نام خدا، الهی از سری رحمت لسانم در ثنایت کن، دل و جان و زبانم را الهی آشنایت کن. ز سر معرفت آگاهیم ده ای کریم من، تو روحم را بکن سویت، ملاقی با لقایت کن. روزگاری شد که مده حضرت مولاست کارم این است و خوش است الحمدلله روزگاری بهتر از این چیز کاندر روزگاران، چون نمانم من بماند مده مولا یادگارم. مزرعه هر دل که در آن هست تخمی مهر حیدر، من ز جوی تب در آن پاک مزرع آبیارم. افتخار دیگران گر از جاه و مال و منصب، من غلام حیدرم. این بس بدوران افتخارم، آنچنان مستم ز جام ساقی کوثر که دانم، نفخه سور قیامت هم نسازد هوشیارم. من به دنبالی و اینجا آمدم افتان و خیزان، ورنه هرگز اندر این عالم نیفتادی گذارم. هرچی می پرسم ز دل از رسم و راه و آیین، گوید اینها چیست من عاشق شیدای یارم. صلوات اللهم صل علی محمد و آل محمد. با بزمی انبیا امشب نشاطی دیگری پیداست میبینم، گلی لبخند شادی بر لب آدم تو گویی بسن سب. پیغمبران از نوح و ابراهیم و اسماعیل و اسحاق و کلیم الله و روح الله و یعقوب و جناب یوسف و داوود و فرزندش سلیمان در کف نگین گله، از آیه های نور و آوای مبارک بادشان بر لبه که ای مولا مبارک باد بر قمد رساید، خلعت
بخت دامادی مبارک باد ای جان محمد وصل زهرایت چین کو همسری بخشید از ذات حق تعالی که باشد روح پاک و بزای پیغمبری اکرم صلوات پیش از آفرینش این دو راه خواندن کفوی همه محمد از امینی وحی چون بشنید این فرمان کلی لبخند گوبش گفتم چون لالم در بستان به مسجد آمد و بگذاشت پا بر عرشه منبر فرو بارید از یاقوت لب با این کلامی دلنشین گوهر الله یا مسلمین از مرد و زن از اکبر و اصغر به امر حضرت داور همینت انگ بستم دخترم زهرا و حیدرا دو کفمینیک اختر را دو روگی رو پرور را دو شمی نور دستر را دو دریا را دو گوهر را دو همسنگ و دو همسر را که بستم پیشتر از آفرینش عقدشان را خالق عالم صلوات چون بشنیدند از حبل رسول مشترا یاران زمین شد از گل لبخند اصحاب رسول الله گلباران زنان تبریز و بر فاطمه مردان مبارک باد می گفتند بر مولا محمد بود و زهرایش علی بود و تجلایش تمام قدسیان تسبیح و تعلیم خوان تکبیر می گفتند و می گشتند دوره این زن و شوهر خداوند تعالی تهنیت نگاه بر پیغمبر بر حضرت صدیق و بر حیدر و بر شینه مولا علی تا دامنی مشر همه بودن مسرور از همه مسرور تر بودی دلی نورانی پیغمبری خاتم صلوات روز آمد و خورشید اسمت را بر این ماه می بردند و می خواندند قرآن آیت الکرسی و قدر و کوثر و یاسین و نور و آیه تطهیر و می بودی زمام ناقه‌اش در دست جبرائیل و دنبال سریع و قل الله احد می خوان اسرافیل گل از باد خود می ریخت میکائیل و جان بچه رگش می کرد اسرائیل و دامادی سادن بر در خانه که با دست یداللهی ز خورشیدی جمال اسمت حق پرده بردارد به خانه با تماشایی جمال کوثری خون سوره مریم صلوات درود آمد روز از ناقه و بگذاشت با در خانه مولا علی مغری تجلایش خدا در نوری سیمایش نبی از فرق تا پایش بلد ذکری خداوند تعالیش که یک بار نگاهش بر در و دیوار آن بیتی گلین افتاد و از آیندگی خود کرد یاد و با زبانی دل دمادم با علی می گفت منم تا پای جان یارد منم یار فداکارد شهیدی پای دیوارت تو گل خواهی بود آرایش من چهره نیلی از امشب همسرت باشند برای یاریت آماده سیلی وجودم چاک غم آید فدایت باد زراید ستادم در کنارت تو ابد چون
بگو مستحکم صلوات اللهم صل علی محمد جایی فاطمه بنتی حسن تا بنگری امشب عروست را خدیجه ای سلام افزون با داز عدادت کجایی تا ببینی گشتم وجه الله دامادت تو هستی خویش را در یاری دین خدا دادی نه تنها هستی بلکه جان خویش را در دست بنهادی خدا هم هست خود را بر تو بخشیده مانند زهرا دختر دادد چو زهرا مانند علی بخشیده دامادد چی دامادی که ذات پاک حق جان رسولش خواند چی قابل سر که بر خاک قدومی او نهد میسم همه آورد زبان این سخنی با برکات که بر حبیب خدا ختم انبیا بلند صلوات